زی آغاز باید که دانی درست، سری مایه گوهران از نخست. کی از دان زی ناچیز چیز آفرید، بدان تا توانایی آمد پدید. وز او مایه گوهر آمد چهار، برآورده بی رنج و بی روزگار. یکی آتش بر شده تابناک، میان باد و آب از بر تیره خاک. نخستین که آتش ز جنبش دمید، ز گرمیش پس خشکی آمد پدید. وز آن پس ز آرام سردی نمود، ز سردی همان باز تری فزود. چو این چار گوهر به جای آمدند، ز بهر سپنجی سرای آمدند. گوهرها یک اندر دگر ساخته، ز هر گونه گردن برافراخته. پدید آمد این گنبدی تیز رفت، شگفتی نماینده نو به نو. ابرده و دو هفت شد کدخدای، گرفتند هر کس سزاوار جای. در او بخشش و داد آمد پدید، ببخشید داننده را چون سزید. فلک ها یک اندر دگر بسته شد، بجنبید چون کار پیوسته شد. چو دریا و چون کوه و چون دشت و راغ، زمین شد به کردار روشن چراغ. ببالید کوه آبها بردمید، سر رستنی سوی بالا کشید. زمین را بلندی نبود جایگاه، یکی مرکزی تیره بود و سیاه. ستاره به سر بر شگفتی نمود، به خاک اندرون روشنایی فزود. همی بر شد آتش فرود آمد آب، همی گشت گرد زمین آفتاب. گیا رست با چند گونه درخت، به بالا برآمد سرانشان ز بخت. ببالد ندارد جز این نیروی، نپوید چو پویندگان هر سوی. وز آن پس چو جنبنده آمد پدید، همه رستنی زیر خویش آورید. سرش زیر آمد به سان درخت، نگه کرد باید بدین کار سخت. خور و خواب و آرام جوید همه، وزان زندگی کام جوید همه. نه گویا زبان و نه جویا خرد، ز خار و ز خاشاک تن پرورد. نداند بد و نیک فرجام کار، نخواهد از او بندگی کردگار. چو دانا توانا بود و دادگر، ازیرا نکرد هیچ پنهان هنر. چنین است فرجام کار جهان، نداند کسی آشکار و نهان. جز این بگذری مردم آمد پدید، شد این بندها را سراسر کلید. سرش راست بر شد چو سروی بلند، به گفتار خوب و خرد کاربند. پذیرنده هوش و رای و خرد، مرو را دد و دام فرمان برد. ز راه خرد بنگری اندک، که معنی مردم چی باشد یکی. مگر مردمی خیره دانی همه، جز این را ندانی نشانی همه. تو را از دو گیتی برآورده اند، به چندین میانجی بپرورده اند. نخستین فطرت پس این شمار، توی خویشتن را به بازی مدار. شنیدم ز دانا دگرگونه زین، چه دانیم راز جهان آفرین. نگه کن سرانجام خود را ببین، چو کاری بیابی بهی برگزین. به رنج اندر آری تنت را رواست، که خود رنج بردن به دانش سزاست. چو خواهی که یابی ز هر بد رها، سر اندر نیاری به دام بلا. بوی در دو گیتی ز بد رستگار، نکوکار گردی بری کردگار. نگه کن از این گنبدی تیزگرد، که درمان از اوی است و زوی است درد. نگشتی زمانه بفرسایدش، نه این رنج و تیمار بگزایدش.
نه از جنبش آرام گیرد همه، نه چون ما تباهی پذیرد همه. از او دان فزونی از او دان شمار، بد و نیک نزدیک او آشکار.